سلام و درود به همه دوستان نیکندیش و خوبم. وقتتون به خیر و شادی. به کانال نیسی دیجیتال خوش آمدید. امروز میخوایم توی این ویدیو با هم چه کارهایی انجام بدیم. 3 تا ساختمون داریم، 3 تا ساختمون 3 طبقه. در هر طبقه این ساختمون ها چندین کامپیوتر وجود داره که ما به صورت سمبولیک در هر طبقه 2 تا کامپیوتر در نظر میگیریم. ما میخوایم کامپیوترهای این طبقات رو با همدیگه شبکه کنیم و بعد که ساختمون ها شبکه شدن اونها رو به همدیگه متصل کنیم و یک شبکه یک پارچه بسازیم. این کار رو میخوایم توی پکت تریسر ورژن 3 و 2 انجام بدیم. هنگام ساختن این شبکه با مفهوم مدل سه‌لایه سیسکو آشنا میشیم و همچنین چندین دیوایس و دستگاه پایه و زیرساختی شبکه و عملکرد اونها رو هم بررسی میکنیم. دیوایس هایی مثل هاب، بریج، سویچ، ریپیتر، رادیو، روتر و ارتباط اونها با برودکست. همچنین مفاهیم برودکست دامین، کالژن و کالژن دومین در شبکه رو هم بررسی میکنیم و باهاش آشنا میشیم. پس بی معطلی بریم به سر وقت کارمون. این یک طرح ساده از اون کاریه که ما میخوایم انجام بدیم. میخوایم بیایم در طبقات کامپیوترها رو با هم شبکه کنیم و بعد بیایم این طبقات رو که با همدیگه شبکه شدن رو به همدیگه متصل کنیم تا در کل ساختمون داره شبکه باشیم، یه شبکه یک پارچه. و بعد این ساختمون ها رو تعدادشون رو 3 تا در نظر میگیریم و میخوایم که این 3 تا ساختمون رو هم به همدیگه متصل کنیم تا شما یک دید کلی پیدا بکنید از اینکه شبکه ها به صورت کلی چه شکلی کار میکنن. و بعد توی جلسات آینده میخوایم بیایم به صورت فنی و کاملا دقیق هر کدام این شبکه ها رو بسازیم، سویچ ها و روترهاشون رو پیکربندی کنیم و این شبکه رو به صورت تکنیکال میسازیم. امروز میخوام شما رو با طرح کلی این شبکه آشنا کنم و مفاهیمی رو که برای کارهامون نیاز داریم و توش بحث کنیم. برای این کار برم سر وقت پکت تریسر و پیاده سازیمو توی پکت تریسر 3 و 2 شروع کنم. پس پکت تریسر رو ران میکنم، میام به سر وقت پکت تریسر ورژن 3 و 2 اجراش میکنم. شروع کنم به پیاده سازی. توی این طبقه ما 2 تا دستگاه داریم. میام و 2 تا کامپیوتر رو اینجا قرار میدم. همچنین 2 تا کامپیوتر در این طبقه، همچنین 2 تا کامپیوتر در این طبقه. برای شبکه کردن هر کدام از این طبقات احتیاج به یک دیوایس داریم. همونطور که میبینین اینجا کابل کشی انجام شده، این کامپیوترها متصل شدن به یک دیوایس که اینجا هست. این دیوایس معمولا سویچ هست. قدیم ها از هاب استفاده میکردن. برای اینکه من مفاهیمی رو بهتون شرح بدم اجازه بدین منم از هاب استفاده کنم. هاب و سویچ هر دوتاشون از لحاظ شکل ظاهری یکی هستن، اما عملکرد داخلیشون با همدیگه متفاوته. برای اینکه دستگاه ها رو متصل کنم به دیوایس هابم میام و از کانکت استفاده میکنم. برای هر کدام طبقات باید بیام و یک هاب جداگونه قرار بدم. حالا که کامپیوترهای هر طبقه با یک دستگاه متصل شدن به همدیگه، معمولا میان و یک دستگاه دیگه میذارن، یک دیوایس دیگه میذارن و برای اینکه ارتباط کامپیوترهای این طبقات با همدیگه هم برقرار بشه میان و دیوایس ها رو متصل میکنن به این دیوایس. به دیوایس هایی که دستگاه ها رو به همدیگه متصل میکنه، دستگاه هایی که کاربرها پشتش میشینن رو بهشون میگن دستگاه های اکسس یا دیوایس های اکسس. اکسس به معنای دسترسی. به این دیوایس ها چون باعث میشن کامپیوتر کاربرا رو بهشون متصل کنیم بهشون دیوایس های اکسس میگن. به دیوایس هایی که خود کاربرا استفاده میکنن بچه ها میگن end devices.
دستگاه های پایانی، چون شبکه در حقیقت از این دستگاه ها شروع میشه یا توی این دستگاه ها پایان میگیره. مثلا شما در نظر بگیرید با یکی از دوستانتون دارین چت میکنین، دارین بهش پیام میدین یا دارین براش ایمیل میفرستین، شروع شبکه، شروع ایمیلتون از این دستگاه، شما توی این دستگاه ها میشینین و ایمیل رو ارسال میکنین، به همین دلیل شبکه از این دستگاه ها شروع میشه. یا اینکه ایمیلی که براتون ارسال شده رو شما توی این دستگاه ها دریافت میکنید و میخونید. حالا این دستگاه ممکنه موبایل باشن، ممکنه تبلت باشن، ممکنه کامپیوتر باشن یا هر دستگاه دیگه ای که شما بتونین دیتا توش تولید کنین بفرستین یا دیتایی که براتون ارسال شده رو مستقیما استفاده کنین. پس این دستگاه ها end devices هستن. به دیوایس هایی که end devices بهشون متصل میشه میگیم دیوایس های اکسس، دیوایس های دسترسی و اسمشون هم با مسماست. به این دلیل بهشون گفته میشه دیوایس های اکسس، چون کامپیوترها و کاربرانشون با این دیوایس ها میتونن به نتورک اکسس پیدا کنن، دسترسیشون به نتورک با این دیوایس هاست. پس این دیوایس ها دیوایس های اکسس هست. دیوایس های اکسس رو ما با یک دیوایس دیگه به همدیگه متصل میکنیم. به اون دیوایسی که دیوایس های اکسس بهش متصل میشه میگن دیوایس های دیستریبیوشن، چون وظیفه توزیع اطلاعات در شبکه‌های مختلف با این دیوایس ها هست. خب به این ترتیب ما اومدیم توی این طبقات کامپیوترها رو به هم دیگه متصل کردیم، وصلشون کردیم به این سوئیچ های اکسس. خب اجازه بدین تا این طرحی رو که من اینجا تو پکت تریسر کشیدم کمی جمع و جورترش بکنم که واسه ساختمون دوم و سوم هم فضای کافی بتونیم ایجاد بکنیم. من میام اینجا این سیستم ها رو مناسب به این شکل قرار میدم. دقیقاً مشابه همین طبقات رو هم در کنارش من توی ساختمون های مجزا میسازم. یک ویدیو رو برای اینکه کارمون سریعتر انجام بشه روی دور تون میگذارم. خب به این ترتیب من 3 تا ساختمون دارم که توی اونها شبکه شده. گفتیم که به این دستگاه ها میگیم دستگاه های اکسس، دیوایس های اکسس. شرکت سیسکو درخواست کرده برای اینکه شبکه شما عملکرد بهتری داشته باشه به این دستگاه ها بگین دستگاه های اکسس، دیوایس های اکسس، به این دستگاه هایی که با کادر قرمز رنگ بهتون نشون میدم بگین دیوایس های اکسس. و بعد دیوایس های اکسس رو شما بیایید با دیوایس های دیگه‌ای به هم متصل کنید و اسم این دیوایس ها رو، یعنی این دیوایس با کادر نارنجی رنگ رو اسمش رو میگذاره دیوایس های دیستریبیوشن، دیوایس های توزیع. و اگر لازم هست تا اینها به هم متصل بشن شما بیایید از دیوایس هایی توی رده بالاتر استفاده کنید و اسم این دیوایسی که در رده بالاتر دیوایس های دیستریبیوشن رو به هم دیگه متصل میکنه رو بگذارید دیوایس کور. به این ترتیب طبق توصیه شرکت سیسکو وقتی شما شبکه میسازین برای یه شبکه خوب، یه شبکه با پرفورمنس بالا، درخواست میکنه شما دیوایساتون رو توی 3 لایه، توی 3 سطح بچینید. لایه اکسس که اند دیوایساتون بهش متصل میشه، لایه دیستریبیوشن که دستگاه های لایه اکسس رو به هم دیگه متصل میکنه و لایه کور که وظیفش متصل کردن دستگاه های لایه دیستریبیوشن به هم دیگه است. بد نیست این طرح مدل 3 لایه رو یه نگاهی بهش در اینجا بندازیم. اینو نگاه کنیم. طرح دیگه ای از همین صحبتی که انجام دادیم گفته بیاین دستگاه هاتون و دیوایس هاتون رو توی 3 لایه بچینین. لایه اکسس که تمام دستگاهایی که اکسس میخوان به شبکه
از طریق این دیوایس ها بیان متصل بشن به شبکه. و دیستریبیوشن که وظیفهش اتصال دستگاه های لایه اکسس به همدیگه هست و میبینین که خود دیوایس های دیستریبیوشن هم به همدیگه متصلن. و کور که وظیفهش متصل کردن دیوایس های دیستریبیوشن به همدیگه است. توی یک شبکه خوب شما این سه لایه رو دارین. البته وقتی داریم در مورد شبکه صحبت میکنیم منظورمون شبکه با تعداد کامپیوترهای بالاست و میخواییم در اونها استانداردهای سیسکو رو رعایت بکنیم. ممکنه یه شبکه اونقدر کوچیک باشه که شما تعداد دیوایساتون یکی دو تا بیشتر نیست، بنابراین این سه لایه رو نخواهید داشت و طبیعتا هر سه تا رو با همدیگه ادغام میکنین یا دو تاشو با همدیگه ادغام میکنین و به جای استفاده از سه لایه اکسس، دیستریبیوشن و کور فقط از لایه اکسس استفاده میکنین و دیستریبیوشن کور رو با هم ادغام میکنین. یا اینکه حتی بعضی جاهای شبکه خیلی کوچیک شما ممکنه اکسس، دیستریبیوشن و کور رو با همدیگه ادغام بکنین. مثلا توی منازلتون، توی خونه شما یه دیوایس بیشتر ممکنه نداشته باشین، یه دونه مودم ADSL دارین یا یه دونه مودم TD-LTE دارین یا یه دونه مودم فیبر نوری دارین، همون مودمه داره کار لایه اکسس، دیستریبیوشن و کور رو برای شما انجام میده. ما داریم در مورد شبکه‌های بزرگ صحبت میکنیم، شبکه‌های سازمانی و انترپرایز. همونطور که توی این طرح میبینین اتصالای تلفن‌های شبکتون، اینترنتتون و ارتباطات ونتون همگی توی لایه اکسس اتفاق میفته. به یه طرح دیگه باز نگاهی بندازیم. توی طراحی سه لایه‌ای شبکه سیسکو، شرکت سیسکو میاد و اعلام میکنه، میگه اون دیوایسایی که میخواید اینجا توی لایه اکسس بگذارید من توصیه میکنم چه سویچ هایی باشه. شما وقتی که بروشورها و کاتالوگ های شرکت سیسکو رو میخونین که دیوایس هاشو داره معرفی میکنه، اعلام میکنه که این دیوایس ها تو کدوم لایه طراحی شدن، یعنی اینکه این دیوایس ها مناسب کدوم یکی از این لایه اکسس، دیستریبیوشن و کوره. به عنوان مثال 3 مدل از سویچ های معروف سیسکو که توی شبکه و ادارات و سازمان ها بسیار استفاده میشه، سویچ های 2960 3560 و 3750 است که اونها رو برای استفاده در لایه اکسس توصیه میکنه. شکل و شمایل این سویچ ها رو میبینید. الان این سویچ های 2960 دو مدل از سویچ های 2960 رو داریم، 3560 رو داریم و 3750 رو داریم که اینجا داریم میبینین. از لحاظ شکل ظاهری میبینین تفاوت زیادی ندارن، ولی عملکرد داخلشون با همدیگه میتونه متفاوت باشه و طبیعتا اونی که شماره های بالاتر داره مثل 2960 مثل 3560 3750 اینها امکانات بیشتری رو در داخل خودشون دارن. برای سویچ های دیستریبیوشن این مدل ها رو توصیه میکنه که از 4520 4920 و 6520 استفاده بشه که باز نمونه هاشو میبینید که کل این دوستان یک سویچه. برخلاف قبلی اینجا رو دقت کنید، اینجا 1 2 3 4 5 تا سویچ اینجا رو همدیگه قرار داده شده. اینا هر کدامشون یک سویچ هستن، یه سویچ مجزا هستن که شما میتونید بردارین استفاده کنید. اینها هم که کاملا واضحه توی تصویر که سویچ های مجزایی هستن. اما توی این مدل تمام این سیستم الان یک سویچ هست که میبینید چقدر تعداد پورت هاش زیاده. 2 تا پاور خیلی قدرتمند داره که میتونه تأمین بکنه. این محل قرار گرفتن پورت ها میتونه به صورت کشویی باز بشه، جابجا بشه و تغییر کنه. خاطرتون باشه توی ویدیوهای 1 و 2 توی درس‌های 1 و 2 این نمونه ها رو بهتون معرفی کردم. کلمه ماژول رو بهشون اطلاق کردیم، گفتیم این مدل ها از سویچ ماژولارن، یعنی میشه قسمت هایی رو به اونها اضافه کرد یا در آورد و تغییر داد. چه دیوایس هایی رو شرکت سیسکو برای کور پیشنهاد میکنه؟ این سری 6520 هست که سیسکو توصیه میکنه برای لایه کور استفاده بشه.
دقت داشته باشین که میبینین این همه پورتی که اینجا وجود داره قرار نیست بره به کامپیوترها متصل شه. اگه به کامپیوترها متصل بشه اون موقع این سویچ رو تبدیل میکنه به سویچ اکسس. این دیوایس قرار نیست کامپیوترها به پورت هاش متصل بشن، قرار تو لایه کور استفاده بشه. یعنی فقط دیوایس های دیستریبیوشن میان به این دیوایس متصل میشن. ببینید چه تعدادی دیوایس دیستریبیوشن باید وجود داشته باشه که این دیوایس مورد نیاز باشه. دیوایس های کور همونطور که عرض کردم خدمتون برای شبکه‌های بزرگ با تعداد زیادی از دیوایس و کاربر و کامپیوتر و تجهیزات استفاده میشن. خب اجازه بدیم بریم و آی پی بدیم به این دستگاه ها و اونها رو تست کنیم ببین عملا تو شبکه به چه شکل کار میکنن. اگر بخوام این دستگاه رو تنظیم بکنم، الان من 3 تا دسته 6 تایی دارم، یعنی 18 تا کامپیوتر دارم که میخوام بهشون آی پی بدم. این کار ممکنه یه کار خسته کننده باشه. با سرور یا سرویس DHCP در شبکه آشنا شدیم. کلمه سرویس و سرور رو خیلی جاها معادل همدیگه استفاده میکنن توی شبکه. بنابراین اگر گاهی اوقات من میگم سرور DHCP، گاهی اوقات میگم سرویس DHCP، دوتاش یک معنا و مفهوم رو داره. من میتونم به جای اینکه بیام خودم به اینها آی پی بدم، یک سرویس DHCP رو اندازی کنم، یک سرور DHCP رو اندازی کنم. اون سرور DHCP پخش آی پی و تنظیمات مربوط به آی پی رو تو شبکه بر عهده بگیره. به این ترتیب کار خیلی سریعتر انجام میشه و عملا توی شبکه ها همیشه این کار رو میکنیم. توی درس های قبل یاد گرفتیم چه شکلی با استفاده از یک روتر یک سرویس DHCP رو اندازی بکنیم. اگر اون ویدیو رو مشاهده نکردید من لینکش رو در پایین در توضیحات و در انتهای ویدیو معرفی میکنم که بتونید مطالب بیشتری رو در رابطه با راه اندازی DHCP توی مودم های وایرلس و روترها یاد بگیرید. به اون لینک ها میتونید مراجعه بکنید. اما در اینجا من میام یک دونه روتر متصل میکنم به این دیوایسی که تو لایه کوره و البته میتونه توی هر کدوم از این لایه ها قرار داده بشه. بعد از لحاظ فنی بحث میکنیم که کجا باشه بهتره. تو لایه دیستریبیوشن خیلی از سرویس ها رو شما میخواین بدین یا کارهایی رو که میخواین انجام بدین، عملیاتی رو که میخواین انجام بدین، توصیه میکنن توی مثلا لایه اکسس انجام بشه یا توی لایه دیستریبیوشن انجام بشه یا توی لایه کور انجام بشه که در موردشون بحث خواهیم کرد در جای خودش. الان من این رو برای اون مقصودی که دارم میخوام توی لایه کور نصبش بکنم. میام سر وقت این روتر پورت 00 متصل هست، میام یک آی پی میدم. مثلا آی پی شو میدم 10.0.0.1. کلیک میکنم، خودش به صورت اتوماتیک یه دونه سابنت ماسک کلاس فول کلاس A ست میکنه. چون من آی پی 10 استفاده کردم، یعنی اومدم از آی پی های پرایویت کلاس A استفاده کردم. میگم آی پی این رو قرار بده 1 و این بالا این قسمت DHCP سرورش هم تو وضعیت انیبل هست، احتیاجی نیست چیزی رو تغییر بدیم. بنابراین این روتر الان به عنوان سرور DHCP فعالیت میکنه. آی پیش هم آی پی 10.0.0.1 شده. دیگه خود این DHCP میدونه که به چه شکل از چه رنجی باید آی پی بده. رنج آی پی که خواهد داد رنج آی پی 10 خواهد بود، یعنی از کلاس A پرایویت کلاس A 10 شروع میکنه آی پی توزیع کردن. DHCP ها تنظیمات بسیار مختلفی دارن. این DHCP که اینجا میبینیم الان تنظیماتش به همین سادگی هست که فقط شما بیاین DHCP سرور رو انیبل کنین و بهش بگین که چه آی پی داشته باشه پورت همگروه با این پورت، خودش شروع میکنه به توزیع آی پی. من میام سر وقت دستگاه ها از اینجا شروع کنم، میگم که use DHCP. دقت کنید از همون رنج 10 آی پی گرفت، ماسک گرفت و گیتویش رو هم تنظیم کرد. این DHCP سرور میتونه این سه تا تنظیم رو در اختیار دستگاه های شبکه قرار بده: آی پی، ماسک و گیتوی.
سایر DHCP ها تنظیمات بیشتری رو ممکنه بدن و البته DHCP های سیسکو هم که در آینده خیلی نزدیک توی چند جلسه آینده باشون آشنا میشیم امکانات بسیار زیادی رو در توزیع تنظیمات IP و TCP/IP توی شبکه دارن که توی چند جلسه آینده همونطور که گفتم باشون آشنا میشیم. برم سر وقت بقیه سیستم ها به همین ترتیب Use DHCP رو بزنم تا هر کدام این دستگاه ها دارای IP بشن. این کار باز چون یک روند تکراری طولانی هست من میام و میگذارم ویدیو رو دور تند تا وقتمون تلف نشه. تمام دستگاه هایی که اینجا داریم IP گرفتن، تمام end device هامون، کامپیوتر هامون توی همه طبقات IP گرفتن و طبقات رو هم که متصل کرده بودیم به هم دیگه، ساختمون ها هم به هم متصل شده بودن. بریم توی قسمت سیمولیشن و شبیه سازی کنیم ببینیم که به چه شکل میتونن با همدیگه تبادل دیتا بکنن. میام میگم یه پکت بگذار از PC 0 به PC 1. دقت کنید و میگم همزمان توی ساختمون سوم از این PC 18 هم به PC 17 یک پکت بفرست. رنگ اینها رو تبدیل کنم به رنگ‌های قرمز و آبی تا به عنوان پکت قرمز و آبی در موردشون صحبت کنم. خب پس توی ساختمون یک ما یه پکت آبی داریم قراره بره توی همون طبقه متصل بشه به یکی از کامپیوترهای هم طبقه‌اش و یک جای دیگه یه پکت داریم که قراره باز توی ساختمون سوم به یکی از کامپیوترهای هم طبقه برسه. ببینیم به چه شکل کار میکنن. توجه بکنید مرحله به مرحله من نشون میدم. وقتی که یه پکت میره توی این دیوایس، پکت آبی رو بهش توجه بکنید. دیوایس هاب صفرم وقتی میخواد پکتی رو ارسال بکنه اون رو به صورت برودکست ارسال میکنه. توجه بکنید برای همه دستگاه هایی که بهش متصلن این کار رو ارسال میکنه، یعنی هم برای PC 1 که PC 1 پکت مورد نظرش میگیره استفاده میکنه. همین اتفاق واسه پکت قرمز هم افتاده. اما دیوایس های هاب همیشه میان پکت ها رو به صورت برودکست ارسال میکنن. به این ترتیب میبینید شبکه پر میشه از پکت های برودکست. یک اتفاق دیگه هم میفته. میبینید برودکست ها چه شکلی داره پخش میشه. دوباره نگاهی بندازید برودکست. یه برودکست آبی داریم داره پخش میشه، یه برودکست قرمز هم داریم داره پخش میشه. اینجا اتفاق خیلی بدی میفته. پکت های آبی و قرمز میان به همدیگه با همدیگه تصادف میکنن، به همدیگه برخورد میکنن، با همدیگه تصادم دارن. با دو تا اصطلاح آشنا بشیم. اگر دو تا پکت با همدیگه برخورد بکنن مثل اون اتفاقی که اینجا توی هاب 12 میفته و میبینین خیلی قشنگ اینجا به صورت تصویری بهتون نشون میده دو تا پکت به همدیگه تصادم میکنن و آتش میگیرن. این آتش گرفتن به صورت سمبولیک داره نشون میده که اطلاعات این پکت ها دیگه قابل اعتماد نیست، دیگه به درد بخور نیست. به این برخورد دو تا پکت توی شبکه که باعث میشه با همدیگه تصادم داشته باشن و دیتاشون کارپت بشه، خراب بشه و دیگه به درد هیچ کسی نخوره، نه به درد سیستم آبی میخوره نه به درد سیستم قرمز. به این میگیم کالژن یا تصادم. کالژن باعث میشه تا پکت ها از بین برن. از بین رفتن منظور اینه که دادهشون از بین بره، وگرنه خودشون توی شبکه باقی میمونن. نه تنها باقی میمونن بلکه شبکه فکر میکنه اینها پکت دیتاست، از درونشون خبر نداره، ولی درون اینها واقعا دیتاشون خراب شده و دیگه به درد مقصد نمیخوره، ولی مسیرش رو ادامه میده. مثلا جعبه های میوه‌ای که در نظر بگیرین که گندیده هست و دیگه به درد نمیخوره، ولی سیستم توزیع داره اینها رو توزیع میکنه تا وقتی که به مقصد برسن پکتاشون باز بشه. دیدین چه اتفاقی افتاد؟ پکتاشون باز بشه و تازه متوجه بشن آقا اینا به درد نخوره و دور انداخته بشه. بنابراین کالژن
وقتی تو شبکه اتفاق میفته دیگه اون پکت هایی که دچار کالژن شدن به درد نمیخورن. این یک اصطلاح کالژن. یه اصطلاح دیگه ای داریم تحت عنوان کالژن دومین. میگه اگه یه کالژنی رخ بده، مثل اون اتفاقی که توی این شبکه افتاد، اگر کالژن رخ بده این کالژن تا کجا میره؟ به این میگیم کالژن دومین. کالژن دومین یا دامنه کالژن یعنی اگر پکت هایی ارسال بشه تا کدام محدوده امکان اتفاق افتادن کالژن وجود داره. در چنین شبکه هایی ما ناچار هستیم تا شبکه رو در اختیار یه پکت قرار بدیم تا کالژن رخ نده. خصوصا حالا توی این پکت آبی ارسال از PC 0 به PC 1 بود، کار تمام میشه و میره پی کارش بعد از اینکه دریافت کرد. ولی فرض کنین ارسالی که ما داریم یک ارسال دور هست. ارسال دور یعنی قرار هست به جای اینکه PC 0 به PC 1 دیتایی ارسال کنه، قراره PC 0 به مثلا PC 14 پکتی رو ارسال بکنه. باز من رنگ آبی رو براش انتخاب بکنم. پکت آبی میخواد ارسال بشه برای PC 14. نگاه کنین چه اتفاقی میفته. برودکست، بازم برودکست، بازم برودکست، باز هم برودکست تا برسه به مقصدش. اصطلاح دیگه ای که مایلم باهاش آشنا بشید برودکسته. برودکست دامین. با برودکست آشنا شدین. اصطلاح مهم دیگه ای داریم تحت عنوان برودکست دامین. یعنی اگر یک برودکست اتفاق بیفته، دامنه برودکست تا کجاست، تا کجاها برودکست میره. الان همونطور که متوجه شدین طرحی که ما اینجا از شبکه کشیدیم، یه دونه برودکست دامین بیشتر نداریم. یعنی اگر برودکست یه جایی اتفاق بیفته، این برودکست میره به تمام شبکه و تو تمام شبکه پخش میشه. شاید بهتر باشه من بیام اینجا یک دستگاه اضافه کنم. هیچ وقت به دیوایس هایی که توی کور هستن ما کامپیوتر متصل نمی کنیم، چون باعث میشه تا اون دیوایس دیگه دیوایس کور نباشه، تبدیل میشه به یه دیوایس اکسس. من فقط میخوام طرح رو بهتون نشون بدم. اگر بیام اینجا و یه پکت از این PC 19 بفرستم واسه مثلا PC 11، رنگش رو این بار قرمز قرار بدیم، دوستان پرسپولیسیمون ناراحت نشن. ارسال بکنم، پکت رو نگاه کنید، برودکست هست، بنابراین به صورت برودکست توی شبکه توزیع میشه و به همه دستگاه ها میرسه. میخوام شما مفهوم برودکست دامین رو متوجه بشین. برودکست دامین یعنی اگه برودکست اتفاق بیفته تا کجا این برودکست منتشر میشه. و میبینین که تمام این شبکه‌ای که اینجا ما طراحی کردیم یک دونه برودکست هست و این خوب نیست. شبکه هایی که دارای یک برودکست دامین باشن شبکه هایی هستند که میتونن از لحاظ ترافیک سرعت پایینی داشته باشن، پرفورمنس پایینی داشته باشن. ما ترجیح میدیم برودکست دامینمون، برودکست دامین دوستان دقیقاً این فضایی هست که من اینجا براتون کشیدم، این دایره هست. اگر من بتونم به هر نحوی برودکست رو محدودش کنم به فضای کوچکتر، باعث میشه تا پرفورمنس شبکه‌ام، کارایی شبکه‌ام بره بالاتر. بنابراین ترجیح میدم اندازه برودکست دامین کوچکتر بشه ولی تعدادش بره بالاتر. این باعث میشه پرفورمنس شبکه بالاتر بره که بعد میگیم تو همین جلسه و جلسه آینده بحث میکنم چطوری این کار رو انجام بدیم. خب برای اینکه بیایم و جلوی کالژن دومین رو بگیریم، کالژن دومین که گفتیم چیز بسیار بسیار بدیه. یه نمونه کالژن دومین رو ببینید. PC 0 میخواد برای PC 2 بفرسته، همزمان PC 1 هم میخواد واسه PC 3 بفرسته. من رنگ های خودم رو تنظیم کنم و ارسال رو انجام بدم. دقت کنید همینجا کالژن رخ میده.
طبیعتا این کالژن که باز داره تو تمام شبکه توزیع میشه به درد هیچ دستگاهی توی شبکه نمیخوره و بیهوده پرفورمنس شبکه رو آورده پایین. نه تنها آورده پایین، بلکه شبکه کاملا قطع هست تو زمانی که این کالژن داره توزیع میشه. خیلی از مواقع مشکلاتی که دارن دوستان اینه، میگن که سویچ ما شروع میکنه با کار کردن 5 دقیقه اول خوبه، بعد از 5 دقیقه شبکه‌مون از کار میفته. خیلی مواقع به خاطر همین ماجرای رخداد کالژن، رخداد برودکست هست و این برودکست ها و کالژن ها چون کنترل نشدن شبکه رو از کار میندازن. یعنی شبکه انقدر سر شروع با برودکست و کالژن که فرصت نمیکنه ارتباطات اصلی و واقعی رو برقرار بکنه که یاد میگیریم چه شکلی اونا رو کنترل کنیم. بریم سر وقت توپولوژی. من این پی سی رو از اینجا بردارم. یکی از کارهایی که انجام میدن برای کنترل کالژن و ترافیک شبکه اینه که بیان از یه دیوایسی استفاده کنن به اسم بریج. میان یک بریج میگذارن و این بریج رو واسطه بین دیوایس ها قرار میدن. به این ترتیب اگر شما بیایید و یک بریج رو به عنوان واسطه قرار بدید، برگردم به سناریوی قبل ببینید چه اتفاقی میفته. این دوتا دیوایس با بریج به هم متصل شدن. وقتی کالژن رخ میده توی شبکه این سمت پخش میشه، ولی بریج اجازه رد شدن رو نمیده. بریج یا پل دیوایس بسیار خوبیه که میاد ترافیک شبکه رو بررسی میکنه و میبینه آیا ترافیک این شبکه مربوط به سمت دیگه خودش هست یا نه. شما دو تا ناحیه رو در نظر بگیرین، دو تا قسمت رو در نظر بگیرین، دو قسمت شهر رو و یک رودخونه ای این شهر رو، این شبکه رو از وسط نصف کرده. روی این رودخونه یه دونه پل در نظر بگیرید و یک مأمور که داره این پل رو کنترل میکنه. بریج همچین حالتی داره. ترافیک وقتی میخواد از پل رد شه، بریج ازش سوال میکنه، بررسیش میکنه، میگه که آیا شما مربوط به دستگاه‌های اون سمتی؟ پکت میگه نه، میگه خب پس اجازه رد شدن نداری، متوقفش میکنه در اینجا. و اما اگر مربوط باشه به دستگاه‌های اون سمت اجازه عبور بهش میده. به عنوان مثال باز بیایید اینجا نگاهی بندازیم به این حالت. PCSF برای PC 18 یه پکت ارسال کنه. ارسال رو انجام بدید. میبینید پکت به بریج که میرسه، بریج بررسی میکنه، میبینه که این باید بره به اون سمت و مقصدش اون سمت بریج هست، اجازه عبور بهش میده. اما همین پکت رو اگر من بیام و بگم که PC 1 به PC 5، باز دقت بکنید ارسال که میشه بریج جلوش رو میگیره، اجازه عبور نمیده، میگه شما مقصدت اون سمت نیست، بنابراین اجازه عبور نداری. بریج خیلی قشنگ و زیبا آمده و ترافیک شبکه رو به دو ناحیه تقسیم کرده. یعنی اگر کالژن رخ بده، من یک کالژن عمدی اینجا ایجاد بکنم، اگر یک کالژن رخ بده توی این شبکه این سمت، میبینید کالژن رخ داد، حرکت میکنه کالژن و از بریج عبور نمیکنه. یعنی با استفاده از بریج ما اومدیم این شبکه رو که یک کالژن دومین بود رو تقسیم کردیم به دو تا کالژن دومین. الان بریج داره به این شکل این شبکه ها رو تفکیک میکنه. این دو تا شبکه الان برای خودشون یک کالژن دومین شدن. این شبکه این سمت هم الان یک کالژن دومین جدا برای خودش شده. انقدر استفاده از بریج توی شبکه خوبه و کالژن دومین ها رو جدا میکنه که آمدن و موقع ساختن هاب در داخل خود هاب بریج درست کردن. یعنی اومدن سویچ ها رو که ساختن، تک تک پورت های این هاب ها رو بریج کردن.
به دستگاهی که تک تک پورت هاش بریج شده میگیم سویچ. سویچ در حقیقت یه دونه هابه که برای اینکه بتونه کنترل خوبی روی کالژن ها داشته باشه و تعداد کالژن دومین ها رو بالا ببره، آمده و هر پورت رو بریج کرده. به همین دلیله که ما تو شبکه ها به جای اینکه از هاب ها استفاده بکنیم، ترجیح میدیم هاب ها رو برداریم و اونها رو با استفاده از سویچ به هم دیگه متصل کنیم. به این ترتیب اگر دقت بکنید به این شکل، این سویچ الان 3 تا شبکه رو به همدیگه متصل کرده. چند تا بریج توش استفاده شده؟ این پورت های روشن رو در نظر بگیرید. 4 تا کابل بهش متصل شده. پس ما الان اینجا 4 تا کالژن دومین داریم. توی سوالات امتحانی وقتی ازتون سوال میشه که مثلا این شبکه، این طرح چند تا کالژن دومین داره؟ این الان 4 تا کالژن دومین داره، چون سویچ هر پورتش یه بریجه. بنابراین شما 4 تا پورت بریج شده دارین. هر پورت بریج شده یه کالژن دومین جداگونه برای خودش هست. چند تا برودکست دومین داریم. بریجا بر روی برودکست تأثیری نمیگذارن. بنابراین تعداد برودکست دومینمون در اینجا کماکان 1 هست. اولا سویچ ها انقدر خوب بودن توی کارهای شبکه که اونها کاملا جایگزین هاب ها شدن. یعنی تو شبکه ها دیگه هاب ها استفاده نمیشن، به جای هاب ها سویچ استفاده میشه. هنوز البته خیلی ها عادت دارن برای سویچ ها کلمه هاب سویچ رو استفاده میکنن. احتمالا تو محیط های کار میشنوین میگن که اینجا ما هاب سویچ داریم. من تمام هاب هایی که داریم رو جایگزین میکنم با سویچ و ارتباطات رو دوباره برقرار کنم. خب بریم نگاه بندازیم ببینیم که این شبکه‌ای که ما دیوایساشو تغییر دادیم و سویچ قرار دادیم الان توی نقل و انتقال پکت‌ها به چه شکل میتونه عمل بکنه. اگر من بیام بگم که یه پکت از PC 0 بفرست به PC 1 و همون موقع از PC 13 به 14 هم یه پکت ارسال بکن، یه پکت هم بین 2 تا ساختمان رد و بدل کنم و یه پکت هم بین این 2 تا ساختمان، ببینیم به چه شکل کارها انجام میشه. میبینیم که اولا سویچ از برودکست استفاده نمیکنه، برای نقل و انتقال داده هاش میاد اونا رو چه کار میکنه؟ به صورت یونیکست میفرسته و دقیقاً به دست اون دستگاه هایی که باید برسن میرسونه. به این ترتیب سویچ با استفاده از یونیکست ارتباطات خودش رو برقرار میکنه و این باعث میشه تا پرفورمنس شبکه‌مون بسیار بسیار بیاد بالاتر. این کاریه که سویچ ها انجام میدن. بنابراین به همین دلیل هست که امروزه دیگه از هابا استفاده نمیشه، عملا از سویچ استفاده میشه. شما 2 تا دیوایس مجزا رو عملا ممکنه دیگه توی شبکه ها نبینید. این 2 تا دیوایس عبارتند از هاب، چون سویچ جایگزینش شده، و بریج. بریج قبلا به صورت یه دستگاه مجزا بود خریداری میشد و تو شبکه هایی که بر اساس هاب بودن استفاده میشد در کنار هاب ها برای جدا کردن کالژن دومین ها. ولی با آمدن سویچ ها و اینکه هر پورتشون دیگه بریج هست، دیگه نیازی به استفاده از بریج ها به صورت جداگانه نبود و نیست. عملا شما دیگه بریج ها رو نمیبینید. هر کسی که
بریج نیاز داره کافیه یک سویچ بخره و از سویچ استفاده کنه. الان سویچ هم جایگزین هاب هست و هم جایگزین بریج و به صورت بسیار زیادی استفاده میشه. عملا شما هر جا دیگه دیوایسی رو میبینید برای شبکه، دیوایس های سویچ هستن. و حالا خود سویچ ها هم مدل های مختلفی دارن. همونطوری که توی مدل سلایه سیسکو اشاره کردم، سویچ ها با توجه به این که چه امکانات و چه قابلیت هایی در درون خودشون دارن که فوق العاده این قابلیت ها ممکنه بالا باشه و زیاد باشه، توی 3 لایه ممکنه استفاده بشن. توی لایه اکسس، توی لایه دیستریبیوشن و توی لایه کور که اصلا استفاده سویچ ها و این دیوایس های سویچ توی این 3 لایه بر اساس قابلیت هاشونه که با اونها آشنا میشیم. توی ویدیوی بعد شروع میکنیم به پیکربندی سویچ ها و اینکه سویچ ها رو پیکربندی کنیم، ببینیم توی یه شبکه چطوری میتونیم با یک سویچ اون شبکه رو به خوبی مدیریت کنیم. مطالبمون همینجا به پایان میرسه. تا ویدیوی بعد شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار. من کاظم نیسی هستم و شما تماشاگر یکی از ویدیو درس‌های پک جامع کامپیوتر، شبکه و امنیت بودید. امیدوارم این ویدیو درس برای شما مفید بوده باشه. تا ویدیو درس دیگه شما رو به یگانه بزرگ میسپارم. مرامتون عشق، عشقتون ماندگار.